نباشه مزه نمیده آش. آره میکنم. بیشتر نتوشم به خاطر ترخونش. مسعود جون مادر. این کاکو چوغن رو رالی بیار بز اینجا. چشم فقط سهم کوفته من بیشتر بذاره. اما این سهم کوفته بچه های حاضر بذاره بچه. دست درد نکن. برای همه. چقدر دم سنگین. اونا اصلا دوست ندارن. اونا باید برن فست فود بخورن. کوفته فقط برای من. بکوبمش. دست درد. پوستش باشه؟ بله نخود با پوست. یزم. عطری داره. سبزی هم بریز. به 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 به. چقدر عطری داره. بده عزیزم تو کمکت کنم. خوبه. بسه. بسه؟ بده کمکت کنم. یکیشم میدیم به همسادا. خونه جای کوفته. بشون. دارن ها. بسم الله. نمکش داشت خوب بود دیگه. همه چیش. دیگه دست به دست هم دادم. محمد دیگه بسشه بذارمش کنار برم سراغ آش. دیگه تمومه. خیلی باد نرم بشه. سرت درد نکن. یعنی آجیلش هم داشته باشه. برای آجیل. بعد رنگش دوستی ببین چجوریه. ها اگر دیدم بسش، رنگش رو بسش. بسشه. رو کدورم بریز توش. همه؟ بمونه. نریزید. دوستی بسه. ها. دیگه نمیخواد نمش کنم که نه همه نمکش چیش هم خوبه. خوبه همه چیش خوبه. هم سبزیش هم نمکش همه چیش خوبه. بپیچیمش دیگه. بپیچه دست در نکن. انشالله برای آرمداری دختر رو هم دوباره بای بپزه. انشالله با امید خدا. انشالله بعدشم یه دختر روزی خواهرم تنها پسر. دوستی یکیش بندازم ببینم با نمیره. سنگ سنگ. ترسم که خیلی بشه. ها خودشی گرفت من. خوبه دیگه بیزم دوستی دیگه اونا رو بقیه بریز رو. توش ها. فاطمه لیلا مریم کاملا آشو جا افتاده. یه هم کوفته سبزی شیرازی. بفرمایید نوش جونتون. ایشالله آرمداری دختراتون.